امروز یکی از خوشمزه ترین کباب های شمال ایران رو درست میکنیم. کباب ترش اصیل گیلانی با رب انار و گردو. اگه دوست دارید گوشت یا کباب مرغتون فوق‌العاده خوش‌طعم، آبدار و نرم باشه، این رسیپی رو از دست ندید. سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ به یکی دیگه از ویدیوهای خوشمزه کانال من خوش اومدید. امروزم مهمون خونه هاتون هستم با یه غذای خوشمزه گیلانی دیگه. قرار امروز کباب ترش گیلانی درست کنم. مطمئنم که اگه تا الان شما کباب ترش نخوردید، بعد از دیدن این ویدیوی من حتما میخواین یک بارم که شده این کباب رو درست کنید و مطمئنم که از خوردنش لذت میبرید. پس اگه دوست دارید یک کباب ترش خوشمزه، اونم از نوع جوجه کباب ترش و چنجه ترش رو تو خونه برای خودتون درست کنید، حتما تا آخر این ویدیو همراه من باشید. خب دوستای عزیزم، تو مرحله اول من میخوام جوجه کبابای ترشمون رو درست کنم که برای این کار احتیاج به سینه و رون مرغ داریم. حتما سعی کنید از رون مرغ استفاده کنید چون رون مرغ خیلی خوشمزه ترش میکنه، ولی خب چون تو خونه ما طرفدار سینه مرغ بیشتره، من سینه‌ام قاطیش کردم. خب من الان دستکشامو بپوشم و سینه و رون مرغ رو برش بزنم. خب اندازه هایی که باید جوجه کبابمون رو آماده کنیم مثل جوجه کباب عادی و همیشگی نیستش. بهتره یه مقدار کوچیک‌تر و ظریف‌تر باشه، چون این کباب ترش وقتی داخل دهن میذارید اصلا آب میشه، انقدر نرم میشه وقتی مواد مرینتش بهش اضافه میشه. الان من چربیاشو جدا میکنم و اندازه هاشو بهتون نشون میدم. دقیقا باید این اندازه باشه، ببینید به این اندازه. قشنگ سینه مرغ اول به 3 قسم برش میزنیم و به اندازه های کوچیک تقسیم میکنیم. ببینید بعد اندازه‌اش تقریبا این اندازه باشه. این الان کافیه. خب الان من مرغ رو به این شکل آماده کردم و میخوام مرینتش کنم. برای مرینتش ما به گردو نیاز داریم که راجع به گردو بهتون بگم که حتما باید گردو رو خوب میکسش کنید له بشه، ولی روغن نندازه، یعنی قشنگ پوره گردو بدون اینکه به روغن انداختن افتاده باشه. یه مقدار روغن زیتون، رب انار که چاشنی این کباب ترش، سعی کنید از رب انار استفاده کنید. البته رب از گیلم میشه اگه ترش باشه. احتیاج به لیمو داریم، چند تا حب سیر، یه مقدار آب انار ترش اگه داشته باشید عالی میشه، ولی اگه آب انار ندارید مثل من از لیمو میتونید استفاده کنید. و سبزی معطر که سبزی اصلیش چچاقه، اما ما چون در دسترسمون نیستش برای جایگزینش از گشنیز و نعنا استفاده میکنیم که کاملا طعم همون چچاقو به ما میده. خب توی مراحلش بهتون نشون میدم که چه مقدار باید استفاده کنیم. اولین کاری که میکنیم یه دونه پیاز درشت داریم که به این شکل من قشنگ رنده ریز کردم. احتیاجم نیست آبشو بگیرید، همینقدر که حسابی رنده شده باشه کافیه. اول پیاز رو بهش اضافه میکنم و بعد ادویه هایی که باید بهش اضافه کنیم فلفل سیاه، نمک و یه مقدار پودر پاپریکای قرمزه که من بهش اضافه میکنم و همینطور زعفرون دم که یه مقداری که من بهش زعفرون اضافه میکنم. قبل از اینکه مواد دیگر بهش اضافه کنم حسابی این ادویه ها و پیاز رو هم میزنم تا خوب به خورد مرغ بره.
الان بهش گردو رو اضافه میکنیم. من گردو رو از نزدیک بهتون نشون میدم به این شکل. خب گردو رو بهش اضافه میکنم. همینطور یک مقدار کم روغن زیتون بهش اضافه کنیم. اگر که فقط از سینه مرغ استفاده می کنید حتما مقدار روغن زیتون بیشتر بریزید، ولی رون مرغ نیاز زیادی نداره. خب الان من اینجا چند تا حبه سیر دارم که سیرم قشنگ با سیر خورد می کنیم و بهش اضافه می کنیم. آن میرسیم به رب اناری که بهتون گفتم. یه مقدارم رب انار بهش اضافه می کنم. خب این مقدار کافیه. و همینطور از این سبزی معطری که بهتون گفتم اگر که چچاق ندارید جایگزینش باید از چه سبزی استفاده کنید. و مهمترین چیز لیمویه که ما توی جوجه کباب ترشمون از لیمو استفاده میکنیم. قشنگ یه دونه آب لیمو رو بهش اضافه میکنیم. رب انار و گردو اصلا محشره، خیلی خوشمزه میشه. مواد کبابمون رو زدیم، آماده است. میذارم داخل یخچال. حدوداً 2 ساعت بهش وقت میدیم. بعد از 2 ساعت برمیگردیم و به سیخ میکشیمش. خب شما برای درست کردن کباب چنجه ترشمون 2 تا نکته است که باید بدونید. یکی مهمترینش اینه که میتونید از 2 نوع گوشت استفاده کنید. هم از گوشت فیله گوساله استفاده کنید که خیلی نرمه و هم مثل من از قسمت راسته گوسفندی استفاده کنید. و نکته بعدیش اینه که بهتره اجازه بدید گوشتتون بیات بشه. حالا بیات شدن گوشت کباب ترش چجوریه؟ بهتره که 1 روز جلوتر داخل فریزر بذارید تا گوشتمون بیات بشه، یا اینکه تو قسمت خیلی سرد یخچال 1-2 روز بذاریم تا گوشت بمونه. البته همراه پیازی که بهش از قبل اضافه میکنیم. مثل من که از شب قبل به گوشتم پیاز زد و گذاشتم داخل یخچال تا حسابی بیات بشه. بهتون از نزدیک نشون میدم. بهش پیاز زدم و اندازه هایی که برش زدم قشنگ این اندازه، به این اندازه برش زدم و گذاشتم داخل یخچال. 1 شب جلوتر مون تا همونطور که گفتم بیات شد. الان ما این پیازای درشتی که داخل گوشتمون هست و ازش جدا میکنیم و گوشتمون رو داخل ظرفی که میخوایم مرینت کنیم اضافه میکنیم. پس مهمترین قسمتش که بیات کردن گوشت بود و براتون توضیح دادم. الان ما نیاز به 1 دونه پیاز درشت داریم. ببینید من پیازو مثل قبلی قشنگ رنده ریز کردم و حالت پوره در اومده. بازم نیاز نیست آبشو بگیرید، اضافه میکنیم به گوشتمون. خوبه که چشام نسوخت این دفعه. و در مرحله اول حتما باز ادویه هاشو بهش اضافه میکنیم که فلفل سیاه و نمک هستش. خب حسابی زیر روش میکنیم که پیاز و اون نمک و فلفل خوب بره به خورد گوشتمون. ببینید 3 تا حب سیر رو با سیر خورد کن، سیر له کن له میکنم و بهش اضافه میکنم. میتونید رنده ریزم بکنید. خب و همینطور توی این مرحله گردو هم بهش اضافه میکنیم. همون مقدار که گفتم گردومون باید حسابی له شده باشه ولی به روغن نیفتاده باشه. خب گردو رو میریزیم و سبزی معطرمون که گفتم جایگزین چچاقه بهش اضافه میکنیم. و اینجا فرقش با جوجه ترش اینه که ما حتما بهش گلپر اضافه میکنیم. سعی کنید گلپر رو خیلی زیاد نریزید. من حتما گفتم براتون مینویسم، چون گلپر اگه زیاد بهش اضافه کنیم طعم تلخی میده. همین مقدار کافیه.
خب الان میرسیم به این قسمت خوشمزه‌اش که اگه شما آب انار دارید سعی کنید آب انار ترش بهش اضافه کنید. از اونجایی که من آب انار ترش نداشتم دونه انار ترش داشتم که میخوام الان بهش اضافه کنم. الان نصف یه لیمو رو بهش اضافه میکنم. حالا شما اگه داشته باشید آب نارنج بهش اضافه کنید خیلی خوشمزه تر میشه. خب همونطور که میدونید ما تو دسترسمون نیستش و به جاش از نصف آب لیمو استفاده میکنم. الان رسیدیم به قسمتش که رب بهش اضافه کنیم. همونطور که گفتم رب انار یا رب ازگلیچ فرقی نمیکنه، فقط طعمش باید ترش باشه. خب چون میدونید بعضی از ربامون طعمشون ملسه، ولی برای این کباب ترشمون یه جوری باید ترشش کنیم. گفتم یا با آب نارنج یا ربتون باید 100% ترش باشه. خب الان تمام مواد خوب هم میزنیم. دوستان حتما توی کامنت ها برام بنویسید که بیشتر از کدوم شهرهای ایران همراه من هستید و ویدیوهای منو میبینید. واقعا خوشحال میشم. کامنت های قشنگ و پر از مهرتون رو میخونم دوستان. کلی به من انرژی میده توی این راه. حتما بنویسید که تا حالا کباب ترش خوردید یا نه. الان من همه مواد رو اضافه کردم، هم زدم، میذارم داخل یخچال یه 2 ساعتی بمونه. 2 ساعت دیگه برمیگردم و بقیه کار رو با هم میبینیم. خب دوستان الان رسیدیم به مرحله‌ای که 2 ساعتی گذشته و من میخوام جوجه کباب ترشامون رو سیخ بزنم. یه همه دیگه میزنم و شروع میکنم به سیخ کردن مرغ. تو این فرصت هم حتما قبل از اینکه کباباتون رو سیخ بزنید منقل و زغال رو آماده کنید. اینا رو به سیخ زدید بلافاصله روی زغالا بذارید تا موادی که جذبش شده ازش جدا نشه. حتما زمانی که کبابا رو گذاشتید خیلی زود برگردونید. خب توی این فاصله یه مقدار با کره و زعفرونم رومالش کنیم حتما. البته از اون مواد مرینتش هم اگه بود میتونید روش بزنید. خیلی خوشمزه میشه اینجوری. حتما این کاری که من میگم رو انجام بدید. با یه مقدار زعفرون و کره رومالش کنید. خب الان گوشت دارم به همین ترتیب سیخ میزنیم و آماده میکنیم. تقریبا گوشت دارم من 2 ساعتی گذاشتم تا قشنگ توی موادی که باش مرینت کردم مونده و الان آماده است که سیخ بره. از همین الان انقدر نرمه وقتی میپزه مثل پنبه میشه. اصلا هم این فکر رو نکنید که به خاطر اینکه گردو داره یا مواد که روش هست باعث میشه که روی منقل بسوزه. تنها نکته مهمی که داره این کباب اینه که باید تون تون ما کبابمون رو برگردونیم روی آتیش. خب من الان بقیه رو سیخ میزنم میرم پای منقل و بهتون نشون میدم. چند دقیقه اول باید همینطور برشون گردونیم.
کاش که همتون اینجا بودید از این کباب خوشمزه میتونستید بخورید. امیدوارم که این غذای خوشمزه رو درست کنید و کنار عزیزاتون از خوردنش لذت ببرید. دوستان مرسی که تا اینجای ویدیو همراه من بودید. هر سوالی داشتید میتونید توی کامنت ها از من بپرسید. تا یه ویدیوی دیگه با عشق آشپزی کنید، خوشمزه زندگی کنید.